یعنی ما به خاطر شرایط جنگی که در منطقه ایران عراق جنگشون رخ داد. ایران عراق یا ایران آمریکا؟ آمریکا و ایران داره جنگ. چون ما پدرمون جنگ ایران عراق شنیده بودیم به خاطر که همیشه عراقی‌ها دشمن بوده. الان ما این منطقه ده رو فرار شدیم و به این پناه آوردیم و همون ساختمون قدیمی. ما این خانم فرشته گلگلاب هم سازگاری کنیم. ولی یه چیزه مریم در بعد یک کاری را شده بود که از نوروز و همشون به زندگی نو خدایا ما امیر بود. این همسایه‌مون اسمش چیه؟ سهر؟ آفرین سهر قشنگه. همون بیا باید چی میگفت خب؟ به چی میگی؟ اون سهر خیلی؟ ها؟ آفرین یا اون دوستای هم رفت کردم مصاحبه دادم تا موقع تخم مرغ بونه من شهر نیترسیم بودیم شهر کدام بمبارون شده یا چیز آفرین مرده در کجا بیا؟ دلیلی کشون کابل کتا کیمون سر باریکا یا همون شما باریکا دو تا بیادر آفرین هم همه خوبن من دلم تعطیل شده رندار مرزه هم تعطیل شده ما اون بریم در اومه میرم نخوستا همه خلاص مده بادن نشون رو آمد خب ماما الان نومده؟ ماما الان نومده بسیش چه دوباره بالا یا خود گس یا کنار شه خب کنار دست چی یا بارو وای خدای ما چقدر نازیم
زن جانب در بده یکی فرست چند از دیگه چیزه مهم مصطفى باز بکنه سعید پرورش روی داره اونم داری کار نیست برای کار کن ایره توی دود یا یا بسیده عملی کارشان رو دید کنم باق بزنم بیرون میدیدی بابا نه مثلا مدرده؟ باید باق این تو بخیرنده نه آفرین اما مامان سیدی Rest in my say that for sure. برای That's the chicken bow. That's not nothing. Are you sure too? Come on. Ready for the cause of issue? Huh? What the you say that is for sure. Yeah. Right. اون لوانه لخواه
محمد چطوری؟ محمد بیا هدول ها؟ بیا با ندی؟ بیا بودی فرشته اینه هم جسمه شدی فرشته یه قجات نشدی محمد هدول بیا با خوی آزرون لبنان پرنام سیاره اینه؟ یا تو خام دور با قبی خونه پیاسه دستم ترس ناشی بود خدا هیچ میترسم غیر همین خونم یا یا نه من باشه این مقاسی بیزران بو شده یا آزری بیا بو آدم مدینه یا اینم چیه بالاش بشه زرایش يا قلي منها
کسی خوبی تابلوش در بشورمش İzrail'den verdi onu zaten temizliğini onu kızar. İzrail'den verdi onu. Ezan ise dersin, ezan ise. یا اوه چه ساعت؟ نه کاری عزیزم تابلو شروع زوم ببینم زوم اول ایستش دادم خود رات داید زوم چه ساعت کوه برده طب كوبا اوه زي ايده الاقي بميرو سجاش براتو دای چه بیده بیا تاتش گاز بمون در دیدم بیا خب سکه تاتش بینیم گاز افکو هدول بالرياض زرعوا بياه من يا نعمل يا سيدي بياه Video ta olmaz da tabii ki draft kanal. Selam verdi. Sen sohbet. Ne taşıyor kurduğunu? Ana. سرده وای سرده اصلا در میارش
بابا اینجا بشوری بسیار سرمایه بده اصلا بیاد برو یه بومیه یه مصنوعی بهتره. میدون بابای söyle bu işte. söyle bakayım söyle bakayım babay ya şu baba mi Şey bakalım işte. Bir de nuna şey gura iş ya. Bahe berdoriş. Al sen şunu askına al. Anam sen şunu al gitmek istemiyor. Evet, doğru. Be. Dersen yemiş mi? Bia. Sai che tu che non sei tu ma Weet je, maar nu niet weg, daar moet ik natuurlijk naar daar. keşke gidiyor ya öyle söylüyorsun Söyle azizim, sen kobe. Teşekkür ederim. Baba, bu ne tutuyor böyle? Durun, İstanbul. basaya. Bunun
سوي بنشيله بقول سوي ها آفرین ها پرسی به با تا چه بچه بس مدرسه ای دنیسو ها زنجی که کار ولی باید من الان از زنج پرویو بیمه باید باشه موشکل بمونه و بوده درس یه مدرسه به طرف بندربازه تمام دانش آموز کشت من یا بود کسی بچهش بفرسته من مدرسه بدونم بارون شده اوچی خودش شروع پولی ها شروع ماما اما زدون اومده بزن چطور نه ستاشونه میدم ده سوی در دارم درسته دیگه درم تو موزه بتوی عزیزم میدو تیتی کنی باش برم بازی کنی باش میدو به بغل بابا مخوص که تولیت واسه شو بدون که تو ندیدی؟ بعد باش تحقیق کنی درسته که تو کنی؟ ها؟ دیگه همون حرام خیلی کنی غذا بخری؟ ها؟ بچه غذا بخری بیا دابنه غذا بخری؟ آفرین همه محمد غذای خره؟ خری؟ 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 میخری؟ دیگه میخره خیلی باز کن ها؟ خواهد برداشت شو توالت پاستا بدو که توالت دیدی؟ هاپ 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 هاپ